ایرام گوش کو، تفنگت را زمین بگذار. تفنگت را زمین بگذار که من بیزارم از دیدار این خونبار ناهنجار. از دیدنش بیزار است. میگن تفنگ دست تو یعنی زبان آتش و آهن. من ما پیش این اهریمن ابزار بنیان کن. ندارم جز زبان دل لبریز مهر تو ای با دوستی دشمن. تو میگه با دوستی دشمن شدی یا این خطرناک بنیان کن گرفتی. حسو که دل من پر محبت تو هستم. زبان آتش و آهن زبان خشم و خونریزی است، زبان قهر چنگیزی است. بیا بنشین بگو بشنو سخن شاید. بیا بنشین بگو بشنو سخن شاید. فروغ آدمیت راه در قلبی تو بگشاید. تو تفنگ تبان جا بشه که گپ میزنیم شاید انسانیت در قلبت راه پیدا کنه. توی تفنگ در دست انسانیت